تصور کنید حدود نیم قرن بدون حمام کردن، بدون یک قطره آب، نه مسواک، نه صابون و نه لباس تمیز. حالا فکر کنید که این آدم نه یک افسانه، نه یک داستان خیالی، بلکه واقعاً وجود داشته. بله، امروز قراره درباره کثیف‌ترین آدم جهان حرف بزنیم. مردی که رکوردی عجیب در دنیا داشت و زندگیش اونقدر عجیب بود که دانشمندان رو هم شگفت زده کرد. ولی چرا یک آدم نیم قرن خودش رو نشسته؟ دلیلش چیه و آیا این مرد زنده مونده یا نه؟ اگه کنجکاوین که بدونین، تا آخر این ویدئو با من بمونید، چون قراره با یک داستان باور نکردنی روبرو بشید. پس با من همراه باشید. اگه دوست دارین درباره عجیب ترین رکوردهای دنیا بدونین، همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنین که هیچ ویدئویی رو از دست ندین. حالا میپردازیم به این که چرا این مرد با آب قهر بود. این داستان از یک گوشه ای از دنیا شروع میشه که شاید اصلاً انتظارش رو نداشتیم. ایران. بله، این مرد عمو حاجی نام داشت و بیش از 50 سال در طبیعت، دور از مردم و بدون حتی یک بار حمام زندگی کرد. ولی چی باعث شد که این تصمیم عجیب رو بگیره؟ بیماری، ترس یا شاید یک اعتقاد خاص؟ بعضی ها میگن که عمو حاجی بعد از یک تجربه تلخ در جوانی تصمیم گرفت که از جامعه فاصله بگیره. میگن اون عاشق یک دختر بوده، ولی وقتی که اون دختر رو از دست میده، دنیاش زیر و رو میشه و تصمیم میگیره که از آب و تمیزی برای همیشه فرار کنه. و این فقط یک بخش ماجراست. حالا میپردازیم به زندگی کردن عمو حاجی توی زباله ها. زندگی عمو حاجی چیزی نبود که بشه تصورش رو کرد. اون در یک گودال خاکی زندگی میکرد، غذای مونده و حتی لاشه حیوانات رو میخورد. آره، باورش سخته، ولی حتی آب آشامیدنی هم نداشت و فقط از قوطی‌های زنگ زده ای که کنار جاده پیدا میکرد آب مینوشید. به نظر شما یک آدم چقدر میتونه توی این شرایط زنده بمونه؟ لطفاً تو کامنت ها برامون بنویسید که اگه توی این موقعیت بودین چند روز تحمل میکردین. حالا میپردازیم به این که چرا عمو حاجی بدنش مریض نمیشد. خب، اینجا یک سوال خیلی بزرگ پیش میاد. چطور ممکنه یک آدم 50 سال حمام نکنه و غذای خراب و فاسد بخوره اما نمیره؟ باید بدنش پر از میکروب و بیماری میشد، درسته؟ ولی جالب اینجاست که دانشمندان از وضعیت سلامت عمو حاجی شوکه شدن. وقتی پزشکان نمونه‌هایی از بدنش رو گرفتن، فهمیدن که بدنش پر از باکتری‌های خاصیه که مثل یک سپر ازش محافظت میکنن. یعنی دقیقاً همون چیزی که آدم‌های عادی رو مریض میکنه. برای اون یک سپر ایمنی ساخته بود. شاید باورتون نشه، ولی این نشون میده که بدن انسان قدرت انطباق عجیبی داره. و حالا سرنوشت عمو حاجی. اما داستان به اینجا ختم نمیشه. در نهایت مردم محلی تصمیم گرفتن که بعد از نیم قرن عمو حاجی رو تمیز کنن. یه روز چند نفر از اهالی روستا دورش جمع شدن و به زور حمامش کردن و متاسفانه چند ماه بعد عمو حاجی فوت کرد. و حالا یک سوال مهم: آیا بدنش به خاطر این همه سال خودش رو با کثیفی سازگار کرده بود و
ناگهان با حمام کردن شوکه شد یا فقط یک تصادف بود؟ شما چی فکر میکنید؟ آیا حمام نکردن میتونه بدن رو قوی تر کنه یا یک اشتباه خطرناکه؟ لطفا نظرتون رو تو کامنت ها بنویسید. حالا نوبت اون رسیده که درباره راز بدن انسان و نظریه های جدید صحبت کنیم. حالا که داستان عمو حاجی رو شنیدین، بیاین یکم علمی‌تر به ماجرا نگاه کنیم. بعضی از دانشمندان معتقدند که تماس مداوم با باکتری ها و ویروس ها میتونه باعث بشه که سیستم ایمنی ما قوی تر بشه. مثلا بچه هایی که بیشتر در طبیعت بازی میکنن و دستاشون رو کمتر میشورن سیستم ایمنی قوی تری دارن، ولی این به این معنی نیست که باید مثل عمو حاجی زندگی کنیم، چون رعایت بهداشت هنوز هم ضروریه. داستان زندگی عمو حاجی یکی از عجیب‌ترین ماجراهاییه که در دنیای ما اتفاق افتاده. یک مرد که سالها از آب و صابون فرار کرد ولی بدنش به طرز عجیبی مقاوم شد. ولی شاید مهمترین سوال این باشه که آیا این سبک زندگی ارزشش رو داره یا ارزشش رو داشت؟ خب عزیزانم، اگه این داستان براتون جالب بود همین الان لایک بکنید و برای دوستانتون هم بفرستید که اونا هم بدونن عمو حاجی کی بوده. و اگه دوست دارین درباره عجیب‌ترین آدم‌های تاریخ بیشتر بدونین، همین الان کانال ما رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید. تا ویدیوهای بعدی سالم و تندرست باشید. بدرود.